السلام علیکم دوستای عزیز برادرها و خواهرها باین ویدیو را توق کنین دازی سفر تا اسلام آباد که دزمو دازی سفر شریک شنین ویدیو را توق کده یه وقت دبله سی پیک موتروی دیر اسماعیل خان تا اسلام آباد درو سفر کده رایی است انشالله اسلام آباد هم نزدیک شده رایی بسیار یک آرامده سفر شد دیشاو به منکل سلیپر کوچ 6000 روپیه تیکیت زی است دیگه برای هر کس که سفر مونه برای معلومات از نا بگم اگر کچو میگو بزرگ است مادر پدر است یا یگو مریض است بخشیز نای سلیپر کوچ دیگه بیخی زبردست بیخی سوتیبل است بسیار آرامده سفر انسان میسر مونه اینی سلسله کو است د منکل علاقه پنجاب دیگه تقریبا میاوالی شاید علاقه میاوالی نزدیک شده رایی یعنی توغ میتن سرسبز زمینه اور کوی سلسله کو د منکل پنجاب شما ویدیو را توخ که در زی سفر شامل شدن بفهمین که در اسلام آباد رایی هستین بهترین زمینای پنجاب را توخ کنین سرسبز و شاداب از تمام دوستا برادرها خواهرها گزارش منم که زیاد سے زیاد یوٹیوب چینل مرا لایک کنین سبسکرایب کنین اور بیل آیکن جم دین اور دوستای خورم بودین بشنه دارای خورم می پیغام مر برسندنین چینل مرا لایک کنه سبسکرایب کنه اور بیل آیکن هم دین لازمی این جاگه چند را پیش سیلاب هم آمده بود ایندیا دریای خور دروازه دیم میم خور دروازه شرواز کرده بود بسیار آب درون پاکستان داخل شده بود دیگه اینمی آوا که اینجا دم است اینجا جمعه یا اکثر اونم جو سیلاب تبالی منده بخیر نهر است برای از دریا که علایده نهر برمونه برای زمیندارا که از اینجا آو برای زمینای کش کنه نظریه واتر پمپ این لینک روड است که د منکل یگو علاقه تاموشه نام علاقه خاندانه تنستون که لیکم نبوده
مردم هستند، صاحب زمین زرخیز هستند، هیچ چیز کمی ندارند. بادشاه روی زمین نمینا هستند. بسیار بهترین کوچ است این سلیپر. تمام شاوخوا رفتم برایشون ویدیو گرفتم که سیمیناری صبح شده. اینی همه گو فکتری اینجی بسیار کلان. سیمت معلوم میشن داره. کلان فکتری هست بسیاری. پروردگار تمام دوستارا، تمام توق کدنی والا را خوشحال بیل و همیشه سفر خوش نصیب کنه. سفر خوش بسیار خوب است. انسان تجربات زندگی دلاوونه از غم آزاد مونه. انسان در یک شهر منده بیخی دیق میرن. بس سفر که برموشی زندگی انسان بفهم و از صفر واپس شروع میشه. قدر خوشگوار تبدیلی این کل زندگی انسان سفر میره. سفر خوش باشه. جاگاش که کشتکاری هیچ نیه اونج قدرتی سبزه. واقعا اینا از مهربانی های قدرتی است. لطفاندوز مشندی علاقه والا اهل پنجاب اهل سند خوب سرزمین دارم انشاءالله. یعنی سیل اینج کشتکاری نیه لیکن این قدرتی سبزه درختای کی کارا بخیال من پیش رفته بوری دیگه میتر سرسخ شده مورد طرف مری ناران، کاغان، آزاد کشمیر جنت روی زمین است. یعنی می خطه زی هایوی کلان ترانسپورت بخیال می 120 سپیڈ اجازه داره. ریزه گاڑیا تا 100 سپیڈ را اجازه داره. راه اسلام آباد را به انتها مختصر کده ایست. سیپیک موتروی دیر اسماعیل خان تا اسلام آباد.
ورسيلكن بلي كوتاش ده قدرتي كريش مساد را حسن شرشمو هر طرف توق مهتنين ده هر جاي مناجل ويخ ده هر جاي انسان نارا مشان مدى بندايخ مشان مدى यादगार सफ़र ज़िंदगी मस्त बस्यार आरामदेह सफ़र هذا سفر عددي خاوك دور ندرم لكن بيشاو وستی کوچه آرامده بود وسط خود سیر جا است و بهترین گشاده جای داشت روی خاور سیل که دبور فرق از مو شریک شده بوره مختصر ویدیو جور کنم شما دیخ نیرین بور نشنین تاک ویدیو را تمام شتوخ کنین ولی سینا که رفیقای گفته بود که اکثر ناجوریا دوا ضرورت نداره سفر ضرورت داره به سفر برشین اکثر ناجوریایشون خود به خود از بدنشون دور میشن بسیار کلان گپ زده بودن اونا واقعا سفر محترم است هوا بدلی میشه او بدلی میشه دل آدم شاد و آباد میشه وقتی که انسان خوش بود از ناجوریا از نزدیک انسان دور تو تعامل توخ کنه چقدر خوبصورت منظر است او رسیل میتونید چه تشکر از برادرها خواهرها از تمام دوستا که مر سبسکرایب کردن ویدیو هایم توغ منن
شما را شریک سفر بجور کدام تا اسلام آباد را کوشش منم میرم منتی ریزه ویدیو جور کنم تا که شما دیق نیرین. فعلا در زی ویدیو خداحافظ. شما باز پیش رفتی انشالله یک خوب علاقه رسید باز برای شما یک ریزه ویدیو جور کنم. تشکر از شما دوستان.